گزینه نتورک ستینگ برای تنظیم شبکه و آی پی آدرس دستگاه هست. طبق فیلم آموزشی وارد گزینه مربوطه بشین. در IPv4 Setting ما دو تا گزینه داریم، گزینه مانوال اینپوت و گزینه اوتو اینپوت. در مانوال اینپوت به صورت دستی میتونیم آی پی آدرس رو بدیم، ولی اگر در حالت اوتو باشه دستگاه به صورت پیش‌فرض آی پی آدرس رو برای خودش تعیین میکنه. اگر گزینه اوتو اینپوت رو فعال کنیم و تنظیمات دستگاه رو انجام بدیم به صورت اتوماتیک وار آی پی آدرس کامپیوتر رو میخونه و بر روی دستگاه سیو میکنه. اگر در حالت مانوال اینپوت بود ما مجبوریم آی پی آدرس رو به صورت دستی بدیم. سه تا گزینه هست. گزینه اول آی پی آدرس، گزینه دوم ساب نت ماسک و گزینه سوم دیفالت گتوی. همان آی پی آدرس زیر شبکه است دیفالت گتوی.